من فؤاد امان هستم. درگیری‌های سخت میان نیروهای دولتی و طالبان در شاهراهای بغلان کندوز و بغلان کابل ادامه دارند. این درگیری‌ها دیروز در روستای بالادوری شهر پلخمری پس از آن آغاز شد که ده‌ها طالب بر این روستا حمله کردند. مقام‌های محلی ولایت بغلان میگویند که این درگیری‌ها پس از 10 ساعت پایان یافتند، اما درگیری‌ها در ولسوالی‌های بغلان مرکزی و دوشی هنوز هم ادامه دارند. درگیری سخت میان نیروهای دولتی و طالبان در ولسوالی‌های بغلان مرکزی و دوشی. این درگیری‌ها دیروز پس از آن آغاز شد که ده‌ها جنگجوی طالب بر روستای بالادوری شهر پلخمری حمله کردند. مقام‌های محلی بغلان میگویند که این درگیری‌ها پس از 10 ساعت پایان یافت، اما درگیری در ولسوالی‌های بغلان مرکزی و دوشی هنوز هم ادامه دارند. امروز دشمنان صلح و ثبات خواسته بودند که شهرهای عمومی بغلان پلخمری را اذیت و تکلیف کنه و مسافرین ما را راهش بند کنه. درگیری ها لحظه به لحظه بیشتر می شود و طالبان در کنار جاده سنگر گرفتند. پلیس می گوید که به طالبان تلفات سنگین وارد کردند. دشمن کوشش میکنه که از خانه مردم به حیث سنگر به خاطر خود استفاده کنه، ولی ما هم جواب دندان شکنی به دشمن دادیم. توانستیم که دشمن به سایه پسر عقب نشینی کنند. امنیت را بسیار منظم گرفتگی است. نمود دزد آمدند یک تقابل پس نشینی کردن گرفت. دشمن پاننده درام پیلهلو بیام پاننده درام پیلهل چم یک قطره خون چم های هم دیس کی دفاع کردن مارو دیس هم جن بیمار ہیں اون بیمار ہیں. طالبان یک بار دیگه خواستند که شاهرهای بغلان کندوز در منطقه بالادوری شهر پلخمری مسدود کنند. ساعت‌ها است که اینجا نظامی‌ها مصروف نبرد با طالبان هستند، اما تا هنوز اشاره را نتونستن بسته کنند و قسمی که دیده میشه موترهای غیر نظامی‌ها در این مسیر رفت آمد داره، ولی زمانی که موترهای نظامی می‌خواهند در این مسیر رفت آمد کنند مورد به حملات طالبان قرار می‌گیرند.